سلام و درود خدمت شما دوستان و همراهان نازنینم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز قراره که با همدیگه بریم کارگاه سر و آموزش این پیراشکی‌های سوخاری خوشمزه و زیبا رو داشته باشیم. همراه ما باشید و کلی لذت ببرید. مواد اولیه این پیراشکی خوشمزه و پرطرفدارمون خمیر جادویی، مواد گوشتی که مواد داخلی پیراشکیمونه که به دلخواهتون میتونه متفاوت و سلیقه‌ای باشه. پودر سوخاری هستش که من اینجا 3 تا رنگ رو با هم ترکیب کردم. چسب مواد سوخاریمون که من از آب و آرد استفاده میکنم. قالب رو که بستیم کاملا فشار میدیم که کیپ بشه، به آرومی پیراشکیمون رو در میاریم. نیازی نیست پیراشکیاتون استراحت کنه، خیلی سریع توی ترکیب آب و آردی که آماده کردیم از قبل قرار میدیم و داخل پودر سوخاری رنگی اینا رو ترکیب میکنیم و داخل روغن داغ سرخشون میکنیم. زمان پختش هم حدودا 1 ربع هستش که باید انجام بشه.